الله و پیغمبر خود میگه چی میگه؟ ولن ترضى عنك اليهود. اگر هر قدر سوالای از یارا جواب بگویی، اگر هر قدر ملاطفت و نرمی را اختیار کنی، قطع از جان نشست برخواست تعظیم احترام، خود تو خبر داری که کدام طایفه است. این مردم های هستند هرگز از تو راضی نمیشوند. عنک از تو الیهود و یهود ولن نصارا، و نه نصارا از تو راضی میشه. حکمت های مسلمان های امروزی ما سخت فریب خورده که میگه دوستای خارجی ما را خوش داره، از ما خوش هستن. نه خوش نمیشن، بله در یک صورت خوش میشن. این گپی کیست؟ گپی الله هست. الله کلام الله بیان میکنه. حتی تتبع ملتهم، هرگز از پیشید راضی نمیشه تا وقتی که تو تابعداری چیشه بکنی، روش از واره بکنی، دموکراسی را قانونی خود جور بکنی، پتلونکا را بپوشی، نکتایی ها را در گردان بندازی، تمامی مسائل از واره در ایجا رو به عمل بکنی. هر روز برای از وای امتحان بودی، برش بگویی که سیکوی نه، یک زن در فلانا دفتر مقرر شد، یک زن والی شد، یک زن چی شد؟ وزیر شد. تنها دکان ازغال باقی مانده، یک گروپ دکان ازغال هم روان میکنیم. خیر و خلاص. باز بعد از او تپ تپ میزنه که آفرین اصل آدمی اینی حقوقی بشر هم میشناسه، اونو کارا میکنه. این گپی من نیست، این گپی کتاب الله تبارک و تعالی است. قرآن و گپ گفته هرگز یهود و نصارا از ما راضی نمیشه تا وقتی که در نقش و قدمش حرکت نکنی. ملت چی را میگه؟ ملت میفهمه. ملت عمل کردن سری مجموعه شریعت او را بنا میچیت میکنه. تا که شریعت از وارا نپذیری، آیمیال پذیرفتیم یا نه؟ قوانین دموکراسی را پذیرفتیم یا نه؟ دموکراسی چی را میگه؟ حکمت مردم، بالای مردم، برای مردم. همون ترست یا نیست؟ همون ترست یا نیست؟ خب حالی دیگر حکمت الله را در نظر نمیگیری، حکمت مردم را در نظر میگیری. خلاص مردم که کسی را رای داد، اگر یک فاسق هم در سر چوکی سلطنت و تخت آمد، چون اکثریت رای داده بس خلاص. چرا؟ خواسته مردم است. اما الله با کی حکمت میده؟ با کسی که درایت و صلاحیت و اهلیت داشته باشه. با هر کس خونه میده. ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها. بزرگترین امانت سلطنت و پادشاهی است. امامت هم اینطور است. الله براتون امر میکنه که ای وظیفه را به اهل بده. اونطور میگه قرآن، اونطور میگه. خوالی بیا قل بگوی پیغمبر علیه السلام اگر پیشنهادا میکنه این مردم ها مطالبه میکنه، انواع دسیسه بازی و رنگ بازی میکنه، لیکن همینطور مستقیم نمیگه، از تو مطالبات گوناگون میکنه. تو برش بگو این هدی الله هو الهدی. ما دموکراسی نظریات پرداخته و خودساخته مردم ها را 4 نفر ما قبول نداریم. این هدی الله، مراد از هدایت الله دین اسلام است. یقینا دین اسلام هو الهدی، امید دینی واقعی است که انسان در مقصد خود میرسانه. امید دینی یقینی و حقیقی است که استوار به دلایل است. امید دینی است که ضامن امن بشریت است. امید دینی است که یقینا عدالت قائم کرده میتونه. امید دینی است که تمام مشکلات بشریت از بین برده میتونه. جورج برنارد شا یک متعصب یهودی دانشمندیش است. وقتی سوال از پیشش میشه کدام قانون در جهان توانمندی داره یکی امنیت در جهان بیاره و همه مشکلات رفع بکنه، او مجبور میشه که بگویه دینی کی؟ اسلام. قرآن هم برات میگه قل بگویه پیغمبر علیه السلام این هدی الله، یقینا دین الله هو الهدی، امید دین اسلام است. امید دین اسلام است، امید نظام الله است. دیگر نظامای الله شده نمیتونه ترجمه شی طور میشه. پس کدام یهودیت و نصرانیت که امروز وجود داره با کتابای محرف خودشان اقرار و اعتراف هم داره که شاگردا او را مداخله کرده، کتابا را از خود مسائل در او چی کرده؟ داخل کرده و قطعا دین شدن، دین الله شدن نمیتونه. شما خودتان چطور به دین محرف ما را دعوت میدی؟ او دینی که نه شما را در مقصد رساند نه ما را در مقصد رسانده میتونه. قابل تابعداری امون نظامی است که یقینا ضمانت کرده میتونه که ما را در هدف برسانه و غیر از دین اسلام دیگر دین اوتوری باقی نمانده. نه یهودیت بگوی نه نصرانیت. صحیح است انجیل و تورات کتابای الله بود، در این شکی نیست. در او زمان برای مخلوق بالکل برنامه هدایت بود، اما امو به شکل اصلیش باقی مانده
نمانده. از این خاطر ترجمه آیاتی طور شد ان هدی الله یقینا دین الله هو الهدی، امی دین اسلام اصلا دینای دیگه، پس دینای دیگه دین اسلام شدن نمیتونه، استوار به دلایل و حقیقت نیسته، مردم ضمانت کردن نمیتونه امنیت و عدالتشان، از او خاطر رایق است که کلگی بپذیره نظام اسلام. دوم ترجمه قل بگه پیامبر علیه السلام ان هدی الله یقینا هدایت الله، آن چیزی را که الله هدایت کرده هو الهدی، امو هدایت است، هدایت الله هدایت است، انسان میتونه که در راه درست برابر کنه، در منزل مقصد برسانه. چی معنا دیگه؟ قانونی را که الله وضع کرده برای هدایت بشریت امو کفایت میکنه، امو ضامن هدایت است، نه کسایی که قانون جور میکنه از خود و او را معرفی میکنه برای رفاه و ترقی بشریت. پس اینمی دینا قانونایی که پاس میشه در پارلمانات از طرف مردم، انجینر و دکتر و کلگیشان، یا ساخته و پرداختی افکاری بشر است. افکاری بشر سوای خود علم نداره، مطابق امروز فیصله میکنه. سرکای کابل در یک وقت انجینرهای شاروالی طور میگفت که 100 موتر در این سرک میره، بالکل کفایت میکرد. خبر نداشتم که 50 سال بعد کابل آنقدر موتر میشه که چی 20 متر فاصله از دو سرک هم بزنیم بازم کفایت برای ترافیک نمیکنه. چرا؟ از امور روز چرا می کار نکردن؟ علم داشتن؟ نداشتن. خب قانون الله علم داره، امروز و تا روز قیامت به الله یکسان است. از امو خاطر قانون خود را طوری الله وضع کرده که ادناترین تصادم با اختراعات جدید نداره. هر چیزی که جدید پیدا میشه تایید برنامه اسلام میکنه یا تضاد با برنامه اسلام داره. یک نمونه را براتون میگم. زمانی که اسلام میگفت، اسلام چی میگفت؟ اسلام میگه در عذاب قبر در اونجا سوال کرده میشه، ای پیغمبر علیه السلام براتون پیش میشه. در کتابا بسیار نظرهای علما اختلاف بود که پیغمبر در یک روز چندین مرده در چندین جا میشه. پیغمبر خو یک شخص است، اگر در یک مرده شخص زیر بیاره از پیش سوال میکنه که ما تقولو فی هذا الرجل، در حق آدم چی میگی؟ آلی پیغمبر خو یک شخص است، در مختلف جاها چطور دیده شود؟ امروز تلویزیونا برآمده جنگ در یک نقطه اینمی کابل قرار داره، لیکن در کل جهان اینمی آلی اموفیره بگوی اموفیره اسکره کلش نشان میده نمیده. وقتی که علم بشری را توانست یک قدر کار بکنه، الله کدام ذات است؟ از حساب کتاب کلی بندگان خود الله در برابر نصف روز چی میکنه؟ در برابر نصف روز میکنه، نصف روز دنیا. یک نفوذ، یک آدم چقدر عمر داره، چقدر اعمال انجام داده، این کلگی از تا قیامت این نفوذ جمع کو، این حساب کتابی از یا در نصف روز. عقل بشر میپذیرفت؟ بشر توانست کامپیوتر را بکشه، محاسبه کارگرای یک فابریکه را که 10,000 نفر است در یک ساعت مکمل، هر کدامش میگه اینی قدر روز کار کرده، اینی قدر ساعت غیر حاضر استی، اگر نه میکشم برات، همین دیستی برات میکشم، یک دقیقه کل محاسبه را خلاص میکنه نمیکنه. وقتی که بشر میتونه این قدر محاسبه را در زودترین فرصت از این قدر مردم بکنه، در شان الله چی عقیده داری؟ دو بزرگ سوالی بود. در میدان عرصات کلی مخلوق جمع میکنه. میدان عرصات کدام است؟ ولی در میدان عرفات است. عرفات یک دشتکی خورده است، یک قدر آجا در اونجا گنجایش نداره. این مخلوق که الله در اونجا چطور گنجایش داشته باشه؟ بله، تو میبینی که در یک دشت و بیابان مخلوق جمع شده، کامرگه که اینی قدر نینیگک داره، توسط همین قدر نینیگک کلی همون مخلوق قدر تصویرش جمع میکنه یا نمیکنه؟ برای تو نشان میده یا نمیده؟ وقتی تو انسان قدر کار میتونی، الله میتونه نمیتونه؟ الله میتونه. از همون خاطر هر چیزی که جدید برآمده تایید عقاید چی را میکنه؟ اسلام میکنه. قانون اسلام در زمان پیغمبر هم قانون بودیم، روزا هم قانون است، تغییر دیش آمده. از همون خاطر ما دو قسم مسائل داریم، مسائل استوار و ثابت. استوار و ثابت تغییر نمیکنه قطعا، تا قیامت هم یکسان روان است. نماز همون نماز است، تغییر مغییر نمیکنه همون رقم. بله در وسایل بگوی فرق میاد. حج همون حج است، اما در وقت پیاده میکردی حالی در تیاره میدی، همونطور است؟ همونطور است.
از او خاطر در احکام اسلام تغییر نمیاد، ثابت است، در این تغییرات نمیاد. بله در وسایلش تغییر آمده میتونه، آن چیزی که وسیله است در او تغییر آمده میتونه مطابق وقت و زمان. خب پس معلوم شد که کدام دین قابل اعتماد و اعتبار است؟ دینی را که الله ساخته باشد. چرا؟ الله علم به تمام مصلحت داره، به مشکلات و ضرورات کل بندگان خود الله عالم است. قانونی را وضع میکنه که هیچ وقت تصادم واقع نمیشه در بین خواسته های انسان و در بین قانون الله، به خلاف قانونی که مفکوره های بشر ساخته باشه. بشر علم به سبا داره، به دیگه سبا داره، میفهمه که در آینده چی واقع میشه. از امو خاطر است که در قوانین از یا سال به سال ترمیم صورت میگیره. چی میگیره؟ چرا که تصادم واقع میشه با خواسته های مردم. از او خاطر قانونشان ضرورت به تجدید داره. الله از او خاطر میگه که دینی کیست؟ الله، قانون الله است. ولا این اتبعت اهواهم، در تو را میگم دیوال تو بشنو. پیغمبر علیه السلام او خود پیغمبر است، معصوم است، هیچ وقت تابعداری یهود و نصارا را نمیکنه، بلکه ادناترین میلم در زندگی پیغمبر برای تابعداری یهود و نصارا پیدا نمیشه. چرا؟ او پیغمبر معصوم است. خب لیکن در تو را میگم دیوال تو بشنو. با موت میگه که سیلی دوستی یهود و نصارا سر ما آمده رایسته، موت کدام را انتخاب میکنه؟ خبرداری؟ الله برای چی میگه؟ اگر انتخاب کردی، ولا این اتبعت، اگر تو تابعداری کردی، معاذ الله، از چی چیز؟ اهواهم، از خواهشات ازوا. دین ازوا مجموعه چیست؟ دین ازوا مجموعه خواهشات است. خواسته های مردم مجموعه شده، او را برای خود قانون جور کرده، مطابق او قانون عمل میکنه، او را به نام دین یاد کرده. الله میگه اگر در مقابل قرآن که قانون ثابت و راست که الله تبارک و تعالی است، رفتی تو خواسته های مردم که دموکراسی نام داره، از او تابعداری کردی، بعد الذی، پس از اینکه برات آمده، جاءک، آمده برات، من العلم، از علم یقینی که قرآن است، علم یقینی قرآن برات ثابت است، تو بازم دنبال دموکراسی میری، ما لک من الله، نیست از برای تو از جانب الله من ولی، کسی امداد کننده و دوست. در میدان کسی امدادی تا نمیکنه، خوار و ذلیل هستی. ولا نصیر، نیست امداد کننده کسی همراه تو، نه دوست است که دل سرت بسوزانه و نه کسی امدادی تا بکنه. مسلمان ها علی محتاج هستیم یا نیستیم؟ چرا محتاج هستیم؟ تابعداری مجموعه خواهشات دموکراسی از واره کردن. قانون قرآن مانده شده، ما پشت دموکراسی دویده رایستیم. صاحب نظرهای ما چی طور میکنه؟ دانای خدایی طور کاچی میکنه که اینجا میگه دموکراسی لکه‌دار میشه، نمیگه که قانون الله لکه‌دار میشه. دفاع از قانون الله بکنه. خدا مبصرین هم میگه، صاحب نظران میگه، به الله جواب میده. تو باش یک دفعه از پیش شما سوال شد که دموکراسی چی بود؟ افکار مزخرف، خواسته های از خواهش، که چیزی خواهش داره. عیاشی و فحاشی خواهش کیست؟ بگوی. سکت جنین خواهش کیست؟ اختلاط مردوزن در خواهش کیست؟ شما را به الله قسم، زنتان تنها برای شما باشه، با عفت و پاکدامن باشه، یعنی که در کوچه و بازار بگرده. شما را به الله قسم خواهرا که شوهر تنها معتقد و خیلی پابند احترام و تعظیم تو باشه، یعنی که در هر کوچه بگرده. کدامش خوش داری؟ هیچ کس گفته نمیتونه که ما کوچه گشتا را خوش داریم. کلگی میگه کس ساعتی خدا شریک قطعی کسی نمیسازه. ساعتی خدا میگه تنها از ما باشه. موتر شریکی را دوست داره؟ 4 روز بعد ماشین جام میکنه که تیل دیش نمیپرده. اما ترس یا نه؟ عجیب است. پس وقتی که اینجا شریک نمیخواه، در دموکراسی همه چیز شریکیست. چطوری را شما خوش داره؟ نکنه. نظام الله را پابندی کنه، پشت دموکراسی لعنتی نگرده. الله وعده کرده اگر پشت دموکراسی گشته، نصرت الله از پیشتان چی میشه؟ گرفته میشه، لغو میشه. الله قطعا نصرت نمیکنه. چرا که ما دنبال همون قوانین رفته رایستیم. قرآن براتان واضح کرد که مردم از شما وقتی راضی میشه که در نقش قدم از زنید که چادری را اوسو کردی، باز بعد از او در پشت سرت زده میشه. آفرین. فهمیدی؟ تا او وقت نه. الذین آتیناهم الکتاب، و کسایی که ما دادیم برشان کتاب. بله، قرآن کتاب انصاف است. کل مردم یهود و نصارا را بد معرفی نمیکنه، حق میگه، باطل. یک نفرم که در بینشان پیدا شده که راه حق گرفته، قرآن را بیان میکنه، درس میده برای مسلمانان.
چلیپاره یا قلمی محو کردن سری کلگی کش نمیکنیم. خوب بی مردم خوب میگیم، بده کل گروه ها خوبم داره، بدم ما فقط بدیش بیان میکنیم. از امو خاطر نام مشخص نمیگیریم. خو امو بدی که اگر در ما موجود شد در پدرم، اگر در تو موجود شد خفه نشو، خفه نشو. تو که الله را اعلام میکنی به غیر الله آواز میدی، حالی نگو که والا این ضد ماست. من ضد تو نیستم، من ضد عزیزتم که الله را ماندی به الله آواز نمیدی، به غیر الله الله را مشکل کشا نمیگی، غیر الله را مشکل کشا میگی. به الله سجده نمیکنی، به قبر او کسی سجده میکنی که 1000 سال از چی شده؟ بگه از مردن شده. از او خاطر در اینجا در مسجد الله سجده درست نمیکنی، در اونجا در قبر به چارغوک میری، نعوذ بالله. در گردن تام دستمالا چی کرده ای؟ بسته کرده ای. به الله کدام روز امیر رقم عاجزی کرده ای؟ کلا قطعا نکرده ای. نکو به مخلوق که الله میکنی. آدمی هوشیار و عاقل هستی، جوان هستی، متوجه شو که کدام دین است. قرآن همین دین بر ما تشریح کرده یا نکرده؟ الذین آتیناهم، کسانی که ما دادیم الکتاب، کتاب. مراد از این مفسرین اختلاف داره. بعضی میگه مراد از پیش تورات است، یتلونه تلاوت میکنه تورات حق تلاوتی، با مو رقم که لایق است تلاوتیش. چی مانا؟ حق تلاوتی را میگه که ادای مخارج و حرفا و همه گپایشان میکنه. یکی عمل به احکامش میکنه، برای فهم معانی و مطالبش روزمره درس و تعلیم میکنه و بعد از او در زندگی خود تطبیق عملی میکنه. اینی را حق تلاوت میگه. پس بعضی علمای یهود تورات خوب تلاوت کرده. در تورات اوصاف پیغمبر علیه السلام بیان حقانیت دینش گفته شده، یا مامور رقم ایمان آورده. از او خاطر میگه اولئک یؤمنون به، این همی مردم ها ایمان به پیغمبر داره، ایمان به پیغمبر داره. و تورات واقعا تلاوت کردن، مقصدی که در تورات بود را درک کردن، فهمیدن و جامع عمل پوشیدن. زمانی که پیغمبر آمد دعوت داد، مکمل دعوت پیغمبر پذیرفتن. الله مدح از یارا بیان میکنه. اگر یک نفر هم است، از خاطر الله میگه و من یکفر به، کسی که انکار میکنه به این کتاب که قرآن کریم است یا پیغمبر، فاولئک ایتون مردم هم الخاسرون، اینمی مردم ها توانسته. چرا؟ آخری چانس برای از جای نمی بود که پیغمبر ایمان بیاره، قرآن کتاب خود قانونی خود بسازه، لیکن این مردم همی چانس آخری را از دست داد. اصل خسارمند همین مردم است. دوم ترجمه الذین آتیناهم الکتاب، و کسانی که ما دادیم برشان کتاب قرآن کریم، یتلونه تلاوت میکنه قرآن کریم حق تلاوتی، همون رقم که لایق است تلاوتش. اولئک یؤمنون به، این مردم است که یقین و عقیده داره به حقانیت قرآن، میفهمه که همین قرآن است که سبب نجاتم است، قانونی زندگیم است، ضابطه حیاتم است. از او خاطر این طرف روی خود طرف دموکراسی و قوانین ساختگی دیگه مردم نمیکنه. این همین مردم عقیده داره، یک قرآن کفایت میکنه. و من یکفر به، او کسی که انکار میکنه، ناسپاسی قرآن میکنه، قرآن ضابطه حیات و زندگی خود نمیسازه، فاولئک هم الخاسرون، این همین طایفه بالکل تاوانیست. چرا؟ قانون الله را اعلام میکنه، قانون بشر میگیره. قانون الله را اعلام میکنه، میره قانون بشر میگیره، یقینا که تاوانی شده. قرآن کریم در مقابل قرآن کریم سه طایفه قرار داره. یک طایفه مردمایی هستند که همیشه در اصلاح کلمات و حروف قرآن کریم است، تمام زحمت خود خرج میده که آواز خود سری تلاوت قرآن خوب بکنه، قواعد تجوید یاد بکنه، خوب زمزمه بکنه. یک طایفه این مردم است. دوم طایفه مردمایی هستند که غم و لحاظی تلاوت نمیکنه، کلمات درست نمیکنه، اما پشت ترجمه و فهم معنا میگرده. این دوم طایفه. سوم طایفه کسانی است که هم تلاوت حق تلاوت ادا میکنه، هم حق فهم معانی را. این طایفه است که یقینا کامیاب و رستگار است و حق تلاوت ادا کرده. حق تلاوت کدام است؟ یعنی صرف میکنه قوت چیست؟ علمی خدا در فهم قرآن کریم و قوت ارادی خدا در مکمل تابعداری کردن از قرآن کریم. چرا اصل منظوری که روان شدن کتاب الله تلاوت برای تو احکام الله را معرفی میکنه. احکام الله را که معرفی کرد، تو در قلب تفکر دو کردی که بله مایه سعادتم است و بعد از او تفکر تو انگیزه شد برای چی؟ برنامه عملی. از همین خاطر تلاوت محض قابل قدر نیست. تلاوت که سرچشمه
برای فهم معانی شود. فهم معانی سرچشمه برای عمل شود. اونم که حق قرآن ادا کرده، از او خاطر به یک قرآن اکتفا شود، پشت قوانین دیگر گشتانده نشود. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي، ای آخر الامر باز یارا مخاطب قرار میده. قرآن کریم یک کسی که مجرم واقع شود اعلان نمیکنه که در بندی خانه بندی کنه شه، جرای خلاصی برش موجود نباشه. از اون خاطر است در محکمه اسلام به این طور یک طرز جزا برای جنایتکار داده میشه که باعث بالای زدبازی جنایتکار نمیشه که جنایتکار دیگه تیز شود در مقابل جنایت خود، بلکه الله در مقابل هر جنایت توبه را اعلام کرده. هر رقم گناه که باشه الله توبه را اعلام کرده. امی یهود و نصارا را باز الله دعوت میده که واتقوا یوما اینا پشتی سر میگه. هر قدر جنایتکار است و اگر کسی خود اسلام میسازه صحیح است که در عمر تو بسیار گناه انجام داده، بیا رجوع به سوی الله تبارک و تعالی بکن، الله میپذیره. الله چی میکنه؟ از همون خاطر ما بس آدرس اولیای کرام داریم که اول سری زندگیشان مکمل در کجا تیر شده؟ در معصیت، بلکه برای از یا لذت بندگی بسیار قوی شده. چرا؟ یک عالم عمر خود در بیراحت تیر کرده. عالمی نعمت دین برشان بسیار قدر داره. بر ما شما هم امی عقیده بسیار قدر داره یا نداره؟ چرا که یک عالم عمر خود در نادانی بگوید در جهالت تیر کردیم، الله عالی نصیب کرده برای ما، این بسیار قدر و قیمت داره. از او خاطر الله همیشه جنایتکار اینطور نمیگه که راه سرت بند است، میگه نه، راه برات خلاص است. بخلاف قوانین ساختگی بشر امروز که سر جنایتکار کل راه ها را بند میسازه، در بندیخانه مندازشه، اینی قیدیت است، اینی جریمت است. او که در بندیخانه هر روز رنج میکشه، در مقابل حکومت ضد میگیره، نقشه ها را طرح کرده. با مجردی که از همین بندیخانه خلاص شود، سابق یک دکان میزد، آلی بانگ میزنه، نمیمانه. سابق تنها دزدی میکرد، آلی دل بری خود پیدا میکنه. سابق تنها چاقو را میگشتن، آلی کلشینکوف بری خود پیدا میکنه. سابق تنها در شهر در بیرون اطراف وحشت مینداخت، آلی در کابلی وحشت میندازه. چرا؟ او دیگه زد کرده، خیلی زیاد مهارت برش پیدا شد، نقشه کشی کرد، فهمید که من چه قسم کامیاب میشم. اسلام طور نیست. مطلق جنایت جزایش بیان میکنه، متصل اعلان توبه میکنه که راه برات خلاص است، این جنایت را بگذار، سبب هلاکتت است. یا بنی اسرائیل اذکروا، یا اولاد یعقوب علیه السلام یاد کنی نعمتی مرا، التي نعمت انعمت علیکم که بالای شما نعمت کردم. چرا؟ دینی قوی را، قانونی قوی را براتان روان کردم و انی فضلتکم، شما را برتری دادم علی العالمین، بالای مخلوق همون زمانه. در همون زمانه که کلام مخلوق بود شما برتر بودید. چرا؟ در بینتان دعایا، در بینتان انبیاء علیهم السلام خیلی زیاد بود، راه دعوت در بینتان خوب روشن بود، واضح بود، از او خاطری برتری نصیب ما بود. از آیات قرآن معلوم میشه که هر طایفه و قومی که در اونجا دعوتگرا زیاد باشه، اون طایفه و قوم چیست؟ کامیاب است و نعمت الله سرش زیاد است. اگر نباشه چی را میفهمیم؟ اگر علمای ما موجود نباشه، علمای حق پرست، ما شما حق نمیشناسیم. از اون خاطر الله میگه یادآوری نعمت بکنیم. یادآوری نعمت چیست؟ بگوی که نعمت از جانب الله بدانیم، حق نعمت ادا کنیم. حق نعمت چیست؟ هر نعمتی که هست مطابق از او استفاده بکنیم و او را همون نعمت استفاده درست میکنیم. اینا نعمت قرآن، ترجمه قرآن شنیدیم، عقیده را فهمیدیم، شکرگزاری عقیده است که به دیگران برسانیم. یعنی چرا این نعمت مناسبش شکرگزاریش این نیست، نعمت پاکه این نیست که ما در عین گرمی چی بطنش بزنیم تا که میشه کتاب برام شما اوا بده و قدری پاکه را داشته باشیم، این را پرای شمیده نکنیم. اونو وقت قدر نعمت کرده. هر نعمت برای خود رای مناسب استفاده داره، باید آدم استفاده بکنه. واتقوا یوم الله، اوجه دیگه نعمتی بر اسرائیلی بود که در بین شما قدر دعوتگرا باشه. چرا رای انحراف آدم پیش میگیره؟ چرا فرامین الله از پیشتان گذاشته میشه؟ چرا علمایتان مادیات پرست میشه؟ احکام الله را میپوشانه، تبعیض قائل میشه، طبقات قائل میشه که برای بزرگان حکم آسان میگه، برای فقیرا حکم سخت. واتقوا یوم الله، تجزی نفس بترسه
از روزی که لا تجزی دفع نمیکنه نفس یک نفس، یا نفس گناهگار نفس از نفس گناهگاری دیگه شیئا چیزی را، نه کدام حق واجبی را وسو میتانه ولا چیزی را دور کنه میتانه، ولا یقبل منها عدل، قبول کرده نمیشه از اینمی نفس عدل فدیه، ولا تنفع نفع نمیرسانه به اون نفس گناهگار که عقیده صحیح نداره شفاعتون سفارش، ولا هم ینصرون، نه امرایشان امداد از هیچ ناحیه میشه، از هیچ ناحیه قطعشان امداد کرده نمیشه. قبل از اینکه تو روز فرا برسه شما باید آمادگی اسبابی چیز تدابیری تانه بگیری که چطور راه نجات هست. قرآن کریم یکی از خوبی هایش این نمیسته. قرآن قبل از اینکه تو در عذاب گرفتن میشی تو را آگاه میسازه، برات میگه تدابیری تا بگی که چطور خود نجات داده میتونی. یا ایها الذین آمنو قوا انفسکم و اهلیکم نارا، خدا و اولاد و ذریه خود از آتش جهنم نگاه کنید. راه های نجات برای خود و اولاد شما چی رقم است؟ از این خاطر الله ما را خبر میده. بنی اسرائیل هم خبر داده پیش از اینکه او روز بیا که باز افسوس میکنیم که مال باشه مالم نمیچله، سفارش هم نچله، کسی امدادی تم نمیکنه، اونجاست که بی سر و پاچه میشی. نه، قبل از او که او حالت برسه تو تدابیر بگی. سی که درس دین است